تا حالا شده بدونی اون رابطه داره اذیتت میکنه؟ بدونی ادامه دادنش منطقی نیست. همه دوستات بگن ولش کن. اما تو هنوز نتونی بری؟ نه به خاطر عشق، نه به دلیل خاطره داشتن، بلکه به خاطر یه چیز عمیق‌تر که حتی اسمش رو هم نمیدونی. امروز قراره بفهمی چرا نمیتونی جدا بشی و مهمتر از اون، در انتهای این ویدیو یک تمرین ساده بهت میگم که اگر انجامش بدی برای اولین بار احساس قدرت میکنی، نه وابستگی. پس اگر حتی 1% حس میکنی این موضوع مربوط به توه، این ویدیو رو تا آخر ببین. بذار یه سناریو رو تصور کنی. پیامش دیر جواب داده شده. تو میدونی منطقی نیست ناراحت شی، اما دلت آشوبه. میخوای خودتو کنترل کنی، ولی ذهنت شروع میکنه. نکنه سرد شده، نکنه یکی دیگه هست، نکنه دیگه دوستم نداره. تو از رفتنش نمیترسی، تو از تنها موندن خودت با خودت میترسی. و اینجا همون جاییه که وابستگی شروع میشه. وابستگی یعنی حالت روحی تو وابسته به رفتار یه نفر دیگه باشه. اگر حال خوبت دست خودت نیست، اگر آرامشت گروگان توجه یک نفره، اگر میگی بدون اون نمیتونم زندگی کنم، این عشق نیست، این وابستگی عاطفیه. چرا جدا شدن اینقدر سخته؟ اینجا مغز وارد بازی میشه. وقتی تو وارد رابطه میشی، مغزت دوپامین ترشح میکنه. دوپامین یعنی حس پاداش. کم کم اون آدم میشه منبع پاداش مغز تو. حالا تصور کن بخوای جدا شی. مغزت مثل یه معتاد واکنش نشون میده. دلتنگی شدید، وسوسه پیام دادن، برگشتن به رابطه سمی، بهونه آوردن برای موندن. تو ضعیف نیستی، تو درگیر وابستگی عصبی شدی. اما یه لایه عمیق‌تر هم هست. خیلی از وابستگی ها ریشه در کودکی دارن. اگر در کودکی توجه کافی نگرفتی، محبت شرطی بوده، ترس از طرد شدن داشتی، یا مجبور بودی برای دوست داشته شدن تلاش کنی، الان در بزرگسالی ناخودآگاه دنبال کسی میگردی که جای اون کمبود رو پر کنه و وقتی پیداش میکنی بهش میچسبی. نه به خاطر اینکه اون بی‌نظیره، نه به خاطر اینکه تو زخمی هستی. و این جمله ممکنه تلخ باشه. تو عاشق اون آدم نیستی. تو وابسته به حسی هستی که کنارش تجربه میکنی. حالا بریم سراغ مهمترین بخش. راهکار 1، جداسازی آدم از حس. یه برگه بردار، بنویس من دلم برای چی تنگ شده؟ برای خودش؟ یا برای توجه؟ یا برای امنیت؟ یا برای اینکه تنها نباشم؟ 90% مواقع دلت برای حس تنگ شده، نه آدم. این آگاهی اولین قدم قدرته. راهکار 2، قانون 30 روز بدون تماس. مغز مثل معتاده، باید سمزدایی بشه. 30 روز استوری چک نکن، پیام نده، شماره حذف کن، دنبال بهانه برای دیدنش نگرد. هفته اول جهنمه، هفته دوم سخت ولی قابل تحمله، هفته سوم شروع قدرت، هفته چهارم آرامش. اگر تا اینجای ویدیو حس کردی این حرفها دقیقاً به دلت نشسته، همین الان ویدیو رو لایک کن که بدونم این موضوع برات مهمه. راهکار 3، بازسازی هویت. وابستگی یعنی تو خودتو گم کردی. از خودت بپرس قبل از این رابطه من کی بودم؟ چه علایقی داشتم؟ چه هدفهایی داشتم؟ 3 کار شخصی انتخاب کن، مثل ورزش، یادگیری مهارت، تولید محتوا، کار روی درآمد. تو باید دوباره مرکز زندگی خودت بشی. راهکار 4، تمرین قطع خیال پردازی. هر وقت ذهنت رفت سمت خاطره های خوب، خودتو مجبور کن 3 تا از بدترین لحظات رابطه رو به یاد بیاری. مغز عادت داره گزینشی یادآوری کنه. تو باید تعادل رو برگردونی. حالا میخوام ازت بپرسم، صادقانه بگو، تو دلت برای اون آدم تنگ شده یا برای حسی که کنارش داشتی؟
و اگر الان تو رابطه ای که میدونی بهت آسیب میزنه، چی باعث شده هنوز بمونی؟ کامنت کن. میخوام بدونم داستان تو چیه. میخوام یک جمع‌بندی داشته باشی. وابستگی عاطفی یعنی تو فکر میکنی بدون یک نفر کامل نیستی، اما حقیقت اینه تو کامل بودی که وارد رابطه شدی، فقط فراموش کردی. قرار نیست یک شب قوی بشی، قرار نیست فردا صبح بیدار شی و دیگه دلت تنگ نشه. اما اگر امروز فقط یک قدم برداری، یک قدم کوچیک، مغزت یاد میگیره که بدون اون هم زنده میمونی و وقتی بفهمی زنده میمونی، کم کم میفهمی میتونی رشد هم بکنی و اون روزی که دوباره وارد رابطه بشی، نه از ترس تنهایی بلکه از انتخاب، اون روز دیگه وابسته نیستی، آزاد هستی. اگر این ویدیو برات مفید بود، برای کسی بفرست که میدونی الان درگیر همین حاله.